اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تقدست الالوهة و تنزهت ان تدرک و فی منزلتا ان تشرک انت الانا و انا. در جلسه قبل این فقره از متن جناب شیخ اکبر از باب اول کتاب فتوحات مکی خدمت ایزان بیان شد و قرائت شد که شیخ اکبر می‌فرماید در منزلت الوهیت و الوهیت حضرت حق این هستش که در شرک ایجاد می‌شود، که صحبت کردیم که بحث شرک یعنی چی در بحث الوهیت. در ادامه جناب شیخ می‌فرماید که حضرت حق فرمود انت الانا و انا، تو من هستی و من منم. در بعضی از نسخ خطی کتاب فتوحات انت الانا رو لفظ انا آوردن، انت الانا و انا. جناب استاد خواجوی هم ترجمه‌ای که ذکر کردن همین انا هست که تو ظرف هستی و من هستم. با توجه به سیاق کلام لفظ انا به نظر بنده درست نمی آید، بلکه همین که انت الانا صحیح تره. این مطلبی که در اینجا جناب شیخ بیان کردن مانند اون نوع کلمات و جملاتی هست که از بعضی از عرفا و صوفیه نقل شده، مانند مثلا کلماتی مانند سبحانی، ما اعظم شأنی یا انا الحق و از این جور الفاظ و کلماتی که صادر شده از عرفا که بیان میکنه اینها شطحیات است. ولی اینجا مطلب درباره شطحیات نیست، بلکه جناب شیخ اکبر در یک مشاهده قلبی است و در ملاقات حضرت حق قرار گرفته و این کلمات بنا به گفتار ابن عربی از زبان حضرت حق داده ساری و جاری میشه که حضرت حق فرموده تو من هستی و من هستم. این جمله ناظر به بحث وحدت وجود هست که در کتب عرفا نسبت بهش صحبت‌های زیادی شده و گفتارهایی رو بیان کردن. بحث وحدت وجود به اون دقت نظر خودش و به اون ظرافتی که در مباحثش هست در همین کتاب چندین بار خدمت عزیزان بیان کردیم که با عقل جزئی خودمون حقیقتا قابل درک نیست. اون که اون آقایانی که خورده میگیرن به بحث وحدت وجود واقعا حق دارن، چون عقل نمیتواند درک بکنه آقا واقعا وحدت وجود در این عالم ساری و جاریه. عقل انسانی تا یه حدی رو میتونه بفهمه و درک کنه. عقل نهایت درکش اینه که میان خیلی از چیزها تمایز و تباین قائل میشه. بحث وحدت وجود خیلی از مباحث دقیق و لطیفی است. یکی مثل ملا صدرا در اسوار اربعه و کتاب دیگه خودشون اومده سعی کرده با براهین عقلی بحث تشکیک وجود رو پیش کشیدن که نزدیک کردن مباحث عقلی و عقل انسانی به بحث وحدت وجوده، که حقیقتا در اون کتاب اللحاظ عقلی بحث تشکیک وجود کاملا مبرهن هست که عزیزانی که به دنبال مباحث عقلی وحدت وجود میگردن برگردن و مراجعه کنن به کتاب اسوار اربعه و کتاب‌های دیگه جناب ملا صدرا. اما برای اینکه یه ذره بحث وحدت وجود رو از حیث روایات مخصوصا روایات‌های شیعه مورد بررسی قرار بدیم، بنده یک نمونه رو از کلام امیرالمومنین در نهج البلاغه میارم و جملات حضرت رو بیان میکنم که عزیزانی که خورده میگیرن به وحدت وجود زحمت بکشن این خطبه رو قرائت کنن و این جملات رو معنا کنن که امیرالمومنین داره چی میگه. در خطبه اول نهج البلاغه دقیقاً در همون پاراگراف‌های اول امیرالمومنین بیان میکنه و من قال فی من فقط ضمنه، اگه کسی بخواد بگه خدا در چیزیه اونم تضمین کرده، در چیزی ضمنی کرده که حالا اینا توضیحات داره. و من قال علامه، اگه کسی بگه خدا بر روی چیزیه استعلام داره بر چیزی، بر روی چیزی هست، فقط اخلامه، این شخص آمده است خدا رو از اون شی خالی کرده. این عزیزان بیان بگن فقط اخلامن یعنی چی؟ خدا رو از درون اون موجود خالی کرده. اخلامن یعنی چی؟ اگر وحدت وجود در این جمله نیست پس چیه؟ اون مخالفین وحدت وجود این جمله امیرالمومنین رو معنا کنن. کائنون لا عن حدثن، حضرت حق بود و هست، نه اینکه بخوایم بگیم از حدث و حادث ایجاد شده که مثلا نعوذ بالله بخوایم بگیم خدایی نبوده یه دفعه تقی به توقی خورده خدا به وجود اومده، همچین چیزی نیست. موجود لا عن عدم، حضرت حق موجود بوده، وجود داشته، نه که از عدم بیاد. عدم در وجود راهی نداره. حالا این مباحث عقلی داره که حقیقتا فلاسفه اسلامی خیلی دقیق از لحاظ عقلی اینها رو بررسی کردن. دوستان میتونن مراجعه کنن به مباحث عقلی کتب فلاسفه اسلامی. در ادامه امیرالمومنین میفرماید ما کل شیء لا به مقارنه، حضرت حق با همه اشیاء است، نه اینکه چسبیده به اشیاست، نه به مقارنه، اینکه مثلا اشیاء اینجا هم خودم چسبیده بهشون. به طور مثال این دو تا کفه دست من الان مقارن همن، چسبیدن به هم. حق با تمام موجودات هست، نه که مقارنه چسبیده به اونهاست. نعوذ بالله بخوایم قائل به ترکیب انواع اقسام اینجور چیزها بشیم. و غیر کل شیء لا به مزایلته، غیر از موجودات است، نه اینکه از موجودات جدا شده. مثلا بخوایم بگیم خدا یه چیز جداست، موجودات و این خلقی که ایجاد شدن یه چیز جداست. خواهشاً اون دوستان مخالف وحدت وجود بیان این جملات رو معنا کنن.
دقیقاً امیرالمومنین با این جملات داره وحدت وجود رو بیان میکنه. این جملات رو از امیرالمومنین نقل کردم که این جملات و این کلماتی که شیخ اکبر داره اینجا بیان میکنه رو قریب به ذهن کنم که حضرت حق داره میگه تو من هستی و انا و منم. توی ابن عربی توی موجود از خودت چیزی نداری، همه هست و نیستت منم. تو چیزی نداری، نه ظرفی نه مظروفی، تو یک هستی موهوم هستی. درباره اینکه آقا دقیقاً این موجودات چیان، اگه بخوایم از بحث عرفانی بحث بکنیم که بحث وحدت وجود میشه، اما میخوایم اگه با عقل خودمون بیایم بسنجیم، ناچار میشیم اینجا یه ذره مسامحه کنیم در حقایق، بیایم بین وجود و ما بین غیر وجود فرق بذاریم. کما اینکه در کتب فلاسفه اسلامی من گفتن بحث وجود یک مطلبه و بحث ماهیت یه چیزه، که خاطرم هست خدمت اون استادی که کتاب شواهد ربوبیه رو مطالعه می‌کردیم، ایشون دقیقاً تو همین مباحث فرق بین وجود و ماهیت صحبت می‌کرد که آقا توطئتاً ما اینجا چیکار می‌خوایم بکنیم؟ یا آقا ماهیت چیه؟ می‌خوای بگی عدم نیست، می‌خوای بگی وجود نیست، می‌خوای بگی از وجود جدا، از وجود جدا نیست، چیه؟ یعنی دستمون خالی میمونه تو اینجا. مجبور میشیم مساهمتاً بیایم با الفاظ دیگه کمی اینو تقریب به ذهنش بکنیم، تقریب به عقل جزئی خودمون بکنیم که آقا بله ما یه هستی داریم ولی هستی ما از ما نیست، از حضرت حق. این چیزی که به عنوان شکل و نمایه و صورت من داره به ظهور میرسه از من نیست، از حضرت حق. تو من هستی، یعنی تو خالی از من نیستی، تو جدای از من نیستی، تو چیزی نیستی، همش منم، تو ظهور و تجلیات منی و انا و منم. این که نیست که تو بیای من بشی، تو من نمیشی، تو یه انسان راه نداری به الوهیت. کلا خیلی دقایق و لطایف داره که اساتید و بزرگانی در قبل الحمدلله در بحث شرح فصوص، در کتاب شرح مصباح الانس، در کتاب شرح تمهید القواعد، در شرح کتاب اسفار اربعین مباحث رو مطرح کردن و بیان کردن. عزیزانی که مشتاق به بحث وحدت وجود و دقیقه های اون مباحث هستن مراجعه کنن به مطالعه اون کتاب ها و گوش کردن و استماع کردن مباحث و اساتیدی که این مباحث رو بیان کردن. فلا تطلبنی فیک فتتعنا ولا من خارج فما تتهنا ولا تترك طلبی فتشقى فاطلبنی حتی تلقانی فترقى. جناب شیخ اکبر می‌فرماید که حضرت حق به من گفت ای شخص، ای بنده من، مرا طلب نکن در درون خودت که به رنج و درد و زحمت میفتی، ولا من خارجین، و از خارج من را طلب نکن که به نتیجه نمیرسی و به انتها نمیرسی. ولا تترک طلبی، اما طلب من و اینکه من را طلب بکنی هم ترک نکن، فتشقا، که به شقاوت و به بدبختی میفتی. فاطلبنی، مرا طلب کن، حتی تلقانی، تا اینکه مرا ملاقات کنی. فترقا، که در این صورت تو باید ترقی بکنی. ولکن تأدب فی طلبک، اما در طلب خودت هم باید ادب داشته باشی و تأدب بکنی. واحذر عند شروعک فی مذهبک، موقعی که میخوای شروع بکنی در راه خودت قدم بذاری حاضر باش. این جملاتی که جناب شیخ اکبر در اینجا آوردن درباره بحث طلب کردن هست که یکی از مباحث مهم در عرفان عملی است. مثلا اساس عرفان عملی است، اینکه شخص باید عمل بکنه. خب ابتدا اینکه یک سالک یک شخص میخواد عمل بکنه از کجاست؟ با توجه به مطالعاتی که بنده در کتب عرفای اسلامی داشتم و همچنین غیر از عرفای اسلامی، اولین چیزی که از یک سالک میخوان این هست که اون شخص طلب داشته باشه. طلب یعنی چی؟ یعنی که شخص در درونش بخواهد و میخواهد که به خدا برسد. و خیلی عامیانه و ساده بخوایم بگیم، در درون طلب یک نوری روشن شده که این نور این هستش که میخواد به خدا برسه. معمولا چنین نوری در درون انسان‌ها شکل میگیره و رنگ و لعاب این نور این شکلیه که شخص میگه که به طور مثال من اصلا برای چی اومدم به این دنیا؟ من در این دنیا چیکار میکنم؟ اومدم که چه اتفاقی رو رقم بزنم؟ اصلا کی منو خلق کرده؟ برای چی اینجا اومدم؟ قرار بعد از اینکه این همه عمر کردم به کجا برسم؟ کارم بارم به کجا میرسه؟ که در اون شعر معروف جناب مولانا همیشه مطلب رو بیان کرده. یه همچین حالتی در درون انسان شکل میگیره. وقتی اول به بسم الله همچین حالتی شکل میگیره، این حالت دو سو پیدا میکنه. حالا با توجه به چیزی که بنده درش جستجو کردم، بعضن یعنی بعضی از افراد به تکاپو میافتن، به جستجو میافتن که این دردی که در درونشون شکل گرفته که من برای چی اومدم به این دنیا، دنبال جواب این میفته. که در دنبال جواب این افتادن میرسه که بابت برسه به حقیقت این عالم، به ایجاد کننده عالم که خدا هست. که من میخوام به خدا برسم. و اکثر افراد این درد رو اهمیت نمیدن، یا این درد خاموش میشه، از بین میره، مشغول دنیا میشن، یا اینکه این حالت درشون میمونه و از دنیا لذت نمیبرن، از دنیا و از آخرت بهره نمیبرن. حالا بخوایم اصطلاحات امروزی رو بگیریم که میگن افسردگی اتفاق میفته در این وجود افراد، که همین افسرده هم چندین حالت دارن دیگه. بعضی‌ها به مرور زمان اصلاح میشه درونشون و مثل بقیه مردم میشن و مشغول دنیا میشن،
بعضی‌ها این حالت تشدید پیدا میکنه، افسردگی‌های شدیدی رو پیدا میشه درشون، حتی این افسردگی منجر میشه که خودشون نعوذ بالله به خودشون رو به خودکشی میکشونن. ابتدای طلب دقیقاً از این حالت. اما این طلب که ابتدا داره به مرور اگر بیاد به سمت حقیقت، شخص طالب خدا میشه که میخواد به خدا برسه. اون مطلبی که عرفا در کتاب‌های خودشون بهش اشاره کردن دقیقاً همین مطلبه که طالب خدان، میخوان به خدا برسن. یک دردی تو قلبشون شکل میگیره که تا به خدا نرسن آروم نمیگیرن، که از این درد عرفا اصطلاحاً بهش میگن درد بی‌درمان. شخص در درونش یک اشتیاق وافری شکل میگیره، یک طلب عجیبی که میخواد به خدا برسه. به هر راهی میره که خدا رو پیدا کنه، به هر روزنه قدم میذاره و سرک میکشه که خدا رو پیدا کنه، پیش افراد متعددی حاضر میشه که خدا رو پیدا کنه، راههای مختلفی رو تجربه میکنه که خدا رو پیدا کنه. چنین شخصی بهش میگن طالب حقیقی، طالب صادق. اگر شخص این گونه باشد میگن این شخص حقیقتا سالکه. اصلا تفاوت میان سالک با بقیه دقیقا در همینه که سالک حقیقی در درونش طلب صادقی هست، حقیقتا تا قلبش به خدا نرسه آروم نمیگیره. این درد در تمام سالکین هست. عزیزانی که شایق هستن به دنبال این مطالب هستن میتونن اشعار عرفا رو بخونن، همیشه از این درد صحبت میکنن که آقا من دنبال اینم که به این درد من درمون پیدا کنه، که وقتی هر چی میرن جلوتر میبینن که آقا این درد آروم نمیگیره، درد بی درمان. خدا رحمت کنه جناب عطار نیشابوری در کتاب مصیبت نامه خودشون دقیقاً درباره همین درد صحبت میکنه. آقا من درد رو دارم. یک سالک با اون طی طریق خودش که اول با ذکر شروع میکنه، بعد به فکر میاد، یعنی اون فکر عرفانی که بارها در جلسات و در کانال تلگرامی عرض کردیم، فکر عرفانی با اون فکر معروفی که در ذهنها مرتکز شده فرق میکنه. فکر عرفانی بعد از 4مین مرحله ذکر برای سالک اتفاق میفته که قلب اون سالک شروع میکنه به فکر کردن. اون چه نوع فکریه ما بهره ازش نداریم. جناب عطار نیشابوری در کتاب مصیبت نامه خودشون بیان میکنه که سالک این درده در قلب شکل میگیره، شروع میکنه به یاد کردن خدا، با ذکر شروع میکنه، همیشه یاد معبود خودش. تا اون مرحله 4 ذکر میاد، بعد فکر براش اتفاق میفته، با فکر شروع میکنه راه رفتن، سیر کردن، که الان اون نوع فکر چیه حقیقتا بنده نمیدونم. که ایشون بیان میکنه اون سالک فکرت در سیر خودش پیش حقایق متعددی از عالم هستی میره، پیش جبرائیل میاد، پیش میکائیل میاد، پیش کرسی میره، پیش عرش میره، پیش اسرافیل میره، پیش پیامبران الهی میره، پیش عقل میره، پیش خیال میره، که جناب عطار در اونجا 40 باب رو در این قضیه باز میکنن که در هر کدوم از اینها وارد پیش یکی از حقایق میشه این سالک، که ازش میخواد آقا من یک دردی دارم که این درد منو درمانش رو بگو. که گفتگویی که میان سالک فکرت و اون حقیقت نائل میشه، اون موجود اون حقیقت بیان میکنه که آقا من نمیتونم درد تو رو درمان کنم، درد تو با من درمان نمیشه. حالا صحبت ها هست در اون کتاب که عزیزانی که به دنبالش هستن میتونن کتاب مصیبت نامه رو مطالعه بکنن. که به طور مثال جناب عطار نیشابوری در همون ابتدای کتاب مصیبت نامه میگه اگر تو به دنبال راهی باید دردی در تو شکل بگیره، گر تو را دردی است پیر آید پدید. اگه تو واقعا به دنبال این مطالب میگردی، واقعا به دنبال میگردی که به حقیقت نائل بشی، اگه درده در درون تو شکل گرفته باشه، مطمئن باش پیر، یک راهنمای کارکشته جلوی راه تو قرار میگیره. قفل دردت را پدید آید کلید. درد تو مانند یک دری میمونه که بسته شده، کلید این در باز میشه. اگه تو واقعا با تمام وجود طالب خدا باشی، چون نداری درد، درمان کی رسد؟ وقتی درد نداری منتظر درمانش میگردی. چون نی بنده، تو فرمان کی رسد؟ وقتی بنده نیستی دنبال فرمانی، فکر کنی فرمان بهت میرسه. که این جملاتی که جناب عطار آورده ناظر به این مطلبه که این طلبه فقط این نیستش که طلب به زبان میگه آقا من میخوام به خدا برسم. مثل خیلیا در زبان گفتارشون هست که آقا بله من میخوام به خدا برسم، طلب خدا رو دارم، طالب خدا هستم، طالب عرفانم، طالب توحیدم. اگه همچین صحبتی به شخصی میکنه، اون عارفه به دلش نگاه میکنه، به وجود و به اعمال و به رفتارش نگاه میکنه نه این واقعا درد نداره، فقط داره حرف میزنه، لقلقه زبونشه، واقعا به دنبال این حقایق نیست. اگه به دنبال این حقایق بود اصلا نوع رفتارش، منشش، برخاستنش، حرکاتش تفاوت داشت. ناظر به همین مطلب یک مطلبی را جناب عزیزالدین نصفی از کتاب بیان و تنزیل ایشون نقل میکنن که ایشون در همین کتاب بیان و تنزیل اصل اول در صفحه 156 و 157 بیان میکنن ای درویش، راه به این نور از اندرون است نه از بیرون. اگه تو میخوای به این نور برسی باید از درون خودت راه رو بری و رسیدن به این نور به مجاهدات است نه به مقالات. اگه تو میخوای به این نور برسی باید مجاهدت کنی، باید تلاش بکنی. و گفتن نیستش که بگی من میخوام به خدا برسم. متاسفانه خیلی‌ها هستن در ظاهر میگن که بله آقا ما میخوایم به خدا برسیم، دنبال عرفانیم، ولی هیچ کوششی درشون نیست، هیچ تلاشی نمیکنن.
در رفتارشون، در سکناتشون، در اعمالشون شما نمیبینید این فرقی داره با بقیه. لقلقه زبونش که من طالب خودم. خاطرم هست با یکی از رفقا و دوستان که اهل سلوک هست ایشون و من در ایران ماننده این ندیدم. حقیقتا در ایران مانند این شخص سالک ندیدم. که به ایشون گفتم فلانی خیلی‌ها هستن طالبن. من که ندیدم. گفتم با همین تلگرام باز بکن، پر از گروه‌های عرفانی، کانال‌های عرفانی، چقدر عضو دارن. ایتا رو باز بکن، اپلیکیشن بله رو باز کن و همچنین کانال‌ها و گروه‌های متعدد در اپلیکیشن‌های مختلف. خب اینا بعد چی ان؟ گفت تو اینا رو فکر می‌کنی طالبن؟ اصلا اینا دنبال نیستن. اینا بازی ان، دارن بازی می‌کنن. یه مدتی هوس کردن بیان دنبال اینجور چیزا. هوسشون تموم شد، میرن دنبال کار دیگه‌شون. یه مدتی بازیشون شده اینها. بازیشون که تموم شد، خسته شدن میرن یه چیز دیگه. بعد مثال زد، گفت بچه‌ها رو نگاه بکن، یه ماشین میدی با ماشین بازی میکنه. از ماشین خسته میشه میره با یه وسیله دیگه بازی میکنه. بعد با تمام اسباب بازیاش بازی میکنه، از اسباب بازیاش خسته میشه میگه برام یه اسباب بازی دیگه برام بخرید. یا اکثر اینا اینجوریان. طالب حقیقی مجاهدت میکنه، تلاش میکنه. راه بیرون در بند تا راه اندرون گشاده شود. جناب عزیزالدین نصفی میگه راه بیرون تو ببند تا راه اندرون در تو گشوده بشه. ترک قال کن تا حال پیدا آید. این راه با گفتار نمیره بلکه با حال، با مراقبه حال این راه طی میشه. ای درویش، قال با حال ضدن. قال با حال ضد همن. هر کجا قال هست حال نیست. اونی که میگه من میخوام به ظاهر به گفتار میگه من میخوام، این بدون که اصلا دنبال این مسیر نیست، داره الکی میگه. حرف اشتباهی رو، حرفی که فقط تو لقلقه زبونش رو داره بیان میکنه. و هر کجا حال هست قال نیست. اون کسی که واقعا سالکه، واقعا طالب حقیقیه، اصلا نمیگه. تو ظاهرش معلومه، تو رفتار و سکنات و اعمالش معلومه، این دنبالشه. اصلا جلوش هم بگیری نیست. خاطرم هست همین استادی که خدمتشون فتوحات رو می‌خواندیم حدود 10 سال 11 سال پیش، من خدمت ایشون رسیدم گفتم آقا اگه کمک کنید می‌خوام مثلا زبان انگلیسی یاد بگیرم. همینی که گفتم یه خنده‌ای کردن گفتن تو هیچ موقع زبان انگلیسی یاد نمی‌گیری. گفتم چرا؟ گفت فلان دوست من که دانشمنده، نظر ایشون میگه کسی که میخواد میگه که من اینو می‌خوام یاد بگیرم نمیخواد، داره دروغ میگه. شما میگی می‌خوام، اگه می‌خواستی میرفتی انجام میدادی، نمی‌اومدی به من بگی. خودت میرفتی کلاس زبان می‌نوشتی میرفتی یاد می‌گرفتی. نیاز به گفتن نیست، نیاز به پرسجو نیست. بسم الله شروع می‌کردی کلاس زبان نوشتن و زبان یاد گرفتن. ای درویش، این نور در دل پاک ظاهر شود. این نور توحید، نور حقیقت، نور الله متعال در دلی که پاک باشه ظاهر میشه و دل به ریاضات و مجاهدات پاک شود، نه به مقالات. و دل هم با ریاضت کشیدن، به تلاش کردن پاک میشه، نه که به گفتار باشه. متاسفانه در لقلقه زبان ها هست که آقا این دان نیستش که این اعمال نیست، بعد دلت پاک باشه. عزیز من دل تو چجوری پاکه وقتی تو اعمال ظاهری تو، در سکنات تو، در ظاهر تو هیچی نمایش از پاکی نیست. هر کار که دلت بخواد میکنی، هر جور دلت بخواد حرف میزنی، هر عمل ناپسندی که باشه انجام میدی، هر رفتار ناپسندی که باشه تو انجام میدی. بعد میگی که به اینها نیست، دلت باید پاک باشه. دل پاک مگه از کجا میاد؟ یک عارفی به نام مثل عزیزالدین نصفی داره صراحتا میگه با تلاش و کوشش تو دلت پاک میشه، با گفتگو نیست که به زبونت بگی. کسی دلش پاک میشه که بیاد عمل کنه. اعمالی رو که صوفیه و عرفای حقیقی بیان کردن که آقا این روش رو اگه شما بری دلت پاک میشه. روش تسبیح قلب اینه، راه رو معین کردن. اگه اینو بری دلت پاک میشه، نه که بگی فقط. اینکه بیا کتاب فتوحات بخونی، فصوص الکم بخونی، کتاب عرفا رو بخونی. با خوندن اینها تو دلت پاک نمیشه. اینکه به زبونت بگی دلت پاک باشه، تو دلت پاک نیست. اینکه یه نفر بگه تو دلت پاکه، خدا بهت همه چی میده، نه عزیز من. با زبون نیست، تو اعمالت باید معلوم بشه تو واقعا دلت پاکه. دلی که پاک بشه در اعمال اون نمایان میشه. در گفتار و رفتار و اعمال و حالات و سکنات اون معلوم میشه که این دلش پاک شده. با ظاهر و با حرف نیست. اگر طالب خدایی و راست میگویی میان در بند، اگه واقعا راست میگی دنبال خدا میگردی، زبونت رو ببند، دهنت رو ببند. میان در بند یعنی زبانت رو ببند، دهنت رو ببند و کاری کن. هر کاری که فکر میکنی تو رو به خدا میرسونه شروع کن. وگرنه سودای بیهوده از سر بیرون کن. اینکه فقط دنبال اینی که به خدا برسی، فقط همینجوری تو ذهنت و اینا سرت بیرون کن، برو دنبال کارت. عرفا میبینن اینها رو. با نور باطنی که خدا بهش داده میبینه. خدا رحمت کنه جناب میرزا اسماعیل دولابی رو. میگفت یک عارف فراست داره، ینظر به نور الله، با نور خدا نگاه میکنه، میبینه بله آقا این نمیتونه، این شخص نمیتونه. خاطرم هست حدود نزدیک به 12 سال پیش در حرم علی ابن موسی رضا با یک از دوستان خودمون رفته بودیم زیارت. در حرم امام رضا یکی از عرفا رو دیدیم که در حال حاضر در قید حیات. حالا من به دوستم گفتم که موقعش از ایشون طلب بکن و بخوای که استادتون بشه. این رفیق ما به این عارف گفت جمله‌ای که این عارف گفت خیلی زیبا بود. گفت من مثل تو خیلی شاگرد دارم. اگه تو واقعا دنبالشی این شماره فلان شاگردمه، به ایشون پیام بده و با ایشون مرتبط بشو، به مرور ان شاء الله خدا توفیق بده.
از هم جدا شدیم. به این رفیقم گفتم ایشون فهمید تو نیست اهل این مسیر نیستی و تو این مسیر نمیای و با جملهش دقیقاً این رو به تو فهمون. مثل تو خیلی هست، داری حرفشو فقط میزنی. و بینی و بین الله تا الان که 12 سال گذشته از اون ماجرا، من هنوز ندیدم این رفیق من تو این مسیر باشه. هنوزم که هنوزه تو سرش سودای این مسائل هست. کتاب‌های عرفا رو میخونه، مثلا این کتابای دم دستی رو که زندگی نامه فلان عارف، و هنوز تو این راه قدم نزده. سودای این مطالب رو فقط تو سرش داره. جناب ابن عربی داره میفرماید فلا تطلبنی فیک فتتنا، در درون خودت نباید منو طلب بکنی، به رنج و زحمت میافتی. ولا من خارجن، از خارجم نباید منو طلب کنی. فما تتحنا، به انتها و به پایان و به نتیجه نمیرسی. این جمله شیخ اکبر یه حقیقتی رو میخواد به ما نشان بده که راه سیر و سلوکی که عرفای اسلامی رفتن تو امان با درون و بیرون، یعنی هم در درون باید یه کارهایی رو انجام بدی، هم در بیرون. متاسفانه کسانی که اهل معرفت نیستن و راه رو نمیشناسن، جسارت نباشه به نظر بنده شارلاتان هستن، میان میگن که بله آقا میخوای سیر و سلوک بکنی، اصلا راه درونی نیست، این اعمال ظاهری رو انجام بده. یعنی شخص به رنج و زحمت میفته، نتیجه نمیگیره چون راه باطنی رو نرفت. یه دم هستن میگن آقا اصلا راه باطن فقط راه باطنه، ظاهر نیست. شریعت هم عمل نکردی مهم نیست، نمازم نخوندی مهم نیست، حجابم نداشتی مهم نیست، بیا این اعمال انجام بده تو به باطن میرسی. ابن عربی داره میگه اینجوری نیست. فلا تطلبنی فیک، اگه میخوای تو درون خودت بگردی نمیرسی، با رنج و زحمته. فلا من خارج، از خارجم فکر نکن به چیزی میرسی، بخواد تو بیرون دنبال خدا بگردی. فما تتحنا، به نتیجه نمیرسی. خب آقا ما چه راهی رو باید بریم؟ راهی که تو امان بیرون و اندرون ما باید با هم سیر بدیم، که عرفای اسلامی اون روش‌هایی رو که بیان میکنن در سیر و سلوک دقیقاً تو امان با درون و بیرون. که برای نمونه من یک مطلبی را از جناب نصفی، عزیزالدین نصفی، از کتاب دیگریشون به نام کشف الحقایق بیان میکنم. ایشون در کتاب کشف الحقایق رساله سوم در بیان سلوک در صفحه 129 بیان میکنه. بدان که یک نوبت گفته شد که سلوک طلب است. اصلا سلوک یعنی که تو طلب بکنی و طلب صفت دل است. این که میگیم طلب داشته باشی این صفت دله. صفت یعنی چی؟ قبلا در همین مباحث فتوحات طلب رو بیان کردیم که عرفا بیان میکنن طلب صفت تله صفت هست، یعنی صفت یعنی این که رنگ و بوی دل اونو بگیره. به طور مثال میگن این گل زیباست، زیبایی صفت گله، یعنی ظاهر و باطن و حقیقت این گل جدای از زیبایی نیست. اگه زیبایی رو از گل بگیری دیگه اون گل نیست. زیبایی تو امان با گله. این که صفتش یعنی که چیزی جدا شده از گله، جزئی از حقیقت گله، چیزی مجزا از گل نیست. شما اگه گلی رو ببینی زیبا نیست ظاهرا میگی گله، ولی اون گلی که مثلا مد نظر همه ما انسان هست، در ذهن ما مرتکز شده دیگه مد نظرمون نیست. گلی که از زیبایی میفته دیگه به عنوان ما در پیشگاه ما انسان‌ها به عنوان گل شناخته نمیشه، بهش میگیم گل پژمرده. این پژمرده شده دیگه گل نیست. صفت داشتن یعنی واقعا این حالت داره شکل بگیر، دل انسان طلب پیدا کنه و وقت باشد که این طلب قوی گردد. باید زحمت بکشی که این طلب رو در دل خودت قوی بکنی و بر دل غالب شود. غالب دل تو بشه این طلبه که بخوای به خدا برسی. چنان که به بیرون سرایت کن. انقدر صفت غالب دل این بشه که تو طالب خدایی که به بیرون تو هم سرایت پیدا کنه، تو ظاهر و اعمال تو معلوم بشه که تو دنبال خدایی و بیرون رو هم به کار دارد. انقدر این طلب قوی میشه، شدت پیدا میکنه، بیرون رو وادار میکنه که تو بدی یه کارهایی رو انجام بدی تو رو به حقیقتت برسونه، تو رو به نتیجت برسونه، تو رو به خواستت برسونه. تا طلب اندرون و بیرون روی به مطلوب آرد و در کار آید. تا اینکه انقدر این طلب شدید میشه تو بیرون سرایت میکنه، این شخص رو از اندرون و بیرون به مطلوب حقیقی خودش که حضرت حق میرسونه. خب آقا اوکی باشه، ما باید در طلب باشه در درونمون، بعد این بیرون سرایت کنه. خب کار اندرون چیه؟ ما درونمون باید چیکار بکنه؟ جناب عزیزالدین نصفی ایشون بیان میکنه کار اندرون نیت خالص و همت عالی است. اون روشی رو که عرفای اسلامی بیان کردن این دو تاست، نیت خالص و همت عالی. یعنی اون روش‌هایی رو که شما هر طریقت اسلامی رو برید که شما رو میخواد برسونه به خدا، تو راه اندرونش دقیقاً این دو تاست، نیت رو خالص میکنن و همت رو عالی میکنن. که این یعنی چی؟ در جای خودش ان شاءالله بحث میکنیم. و کار بیرون ریاضت بدنی و قهر نفس است. کار بیرونی چیه؟ بعد ریاضت بدنی بکشی. به طور مثال کم خوابی نیاز داره، کم خوری نیاز داره، از مسائل جنسی باید پرهیز بکنی، خیلی از مسائلی که تو بیرون هست باید پرهیز بکنی که ان شاءالله اگر خدا توفیق بده در همین کتاب یه سری از اینها رو بیان میکنه که عرفای اسلامی برای اینها برنامه دارن که میگن آقا شما یه سالک اگه رسیدی به این مرحله بعد خوابت رو کم بکنی. مثلا در طول روز تو 8 ساعت میخوابی، 8 ساعت تو بکن 4 ساعت. باید تو سالک این کارو بکنی. یه ساعت‌های از شب رو باید بیدار بشی. نمیگم برو نماز شب بخون. نماز شب در جای خودش در مقام خودش به سالک تفویض میشه. ولی قبلش میگن تو باید یاد بگیری کم خوابی رو. به سالک به مرور یاد میدن در یک سری از مراحل. نه همون اول به بسم الله که بعد خوراکت رو کم بکنی. روش بهش یاد میدن. خاطرم هست در یکی از کتاب‌های نجم الدین رازی، نجم الدین دایه،
اگه اشتباه نکنم در کتاب المناراتشون هست، ایشون بیان میکنه که آقا اصلا روش داریم برای کمخوری. ما طریقتمون دقیقاً میگیم چه جوری تو باید این کارو انجام بدی. جسارت نباشه خدمت عزیزان، گتره‌ای نیست، همینجوری هر دنبیل نیست. عرفای اسلامی دقیق بلدن چه جوری تو باید کجا و به چه صورت تو باید کمخوری انجام بدی. همین که بیا شروع کنی خوراک تو کم بکنی مریض بشی نیست. یه جایی نیازه شما از مسائل جنسی پرهیز کنی. یه جایی نیاز هستش که شما اصلا از نور و روشنایی خالی بشی، بری تو یک اتاق خالی بشینی که حالا بحث خلوته. روش دارن، طریقت دارن، یک برنامه دارن برای این موضوع. کار اندرون نیت خالص و همت عالی است و کار بیرون ریاضت بدنی و قهر نفس است. کار اندرون فکر است و کار بیرون ذکر. تو باید در بیرون شروع کنی ذکر گفتن، 4 مرحله ذکر رو طی بکنی و بعد از اینکه 4 مرحله ذکر رو طی کردی تازه میرسی به فکر و درون تو شروع می‌کنی به فکر کردن. حالا اون چیه دقیقاً فکر که ان شاءالله خدا توفیق بده با به اونجا برسیم. جناب ابن عربی داره در اینجا بیان میکنه که آقا باید هم راه درون رو بری هم راه بیرون، تو امان با همین باشه طبق یک برنامه دقیق. ولا تترک طلبی، حضرت حق بیان کرد که طلب من رو ترک نکن که به فتش خواه که به شقاوت میفتی. فطلبنی، تو باید من رو طلب کنی تا به من تا به ملاقات من برسی. فترقا، که در این قضیه تو ترقی پیدا کنی. ترقی یعنی چی؟ فقط یک جملتا عرض میکنم، خود ابن عربی ترقی رو بیان کرد. یک کتابی داره جناب محی الدین عربی به نام اصطلاحات صوفیه، اصطلاح صوفیه. در اون کتاب لفظ ترقی رو معنا کرده که بیان میکنه التنقل فی الاحوال و المقامات و المعارف. اینکه شخص از حالها نقل حال میکنه، از مقامها انتقال پیدا میکنه، در معارف انتقالی در وجود سالک شکل میگیره، به میگیم ترقی. که خود همین های حقایقی درش هست که یعنی چی ترقی پیدا کردن، تنقل پیدا کردن. یک نمونه مثال عرض میکنم که برای عزیزان ملموس باشه که هرچند قبل درباره حال و مقام صحبتی رو کردیم، اینجا به طور مثال عرض میکنم که مطلب جا بیفته. شخصی بر طی یک برنامه مشخص در عرفان اسلامی شروع میکنه سیر و سلوک کردن. بعد مدت یک حالی در درون شکل میگیره. به طور مثال حال این که آقا از مردم فاصله بگیره، تمایل نداره با مردم دیگه معاشرت کنه. اصطلاح عرفان اسلامی بهش میگن وحشت. وحشت درش ایجاد میشه. اون وحشت عامیانه که ما یه ترس عجیبه، نه. وحشت عرفانی یعنی که شخص دیگه دوست نداره با مردم معاشرت کنه، با هیچ مردم. نه که از مردم بدش میاد، نه که از مردم منزجره، نه. دیگه تمایلی با مجالست کردن و معاشرت کردن با مردم نداره. دوست داره همش انس پیدا کنه با حضرت حق. انس با الله پیدا میکنه و وحشت از مردم. این حاله یه هفته‌ای میاد در سالک، 2 هفته‌ای در سالک هست. در طی اون سیر و سلوک، اون اعمالی که انجام داد، بعد اون حاله میره، دیگه اون حاله نیست، باز میاد با مردم معاشرت میاد پیدا میکنه، میره میاد و کاراش انجام میده. باز اون برنامه سیر و سلوکی که استاد خودشون روشایی که بهش آموزش داده بودن انجام میده، باز اون حاله باز برش میاد، حال وحشت از مردم و اونس به الله متعال. چنین حالی در وجود شکل میگیره. خب این اگه دقت کنید عزیزان، از یک حالی به یک حال دیگه رفت و باز برگشت به همون حال. به این میگن تنقل پیدا کردن که ابن عربی به این میگه ترقی. شیخ اکبر در اینجا پیدا داره صحبت میکنه باید من رو طلب بکنید تا من رو ملاقات کنی. حضرت حق داره میگه و این راهش ترقی پیدا کردن، راه ترقی. راه ترقی یعنی از این حال به حال بری تا به مقام برسی و از مقام به معارف برسی. ولکن اما تأدب فی طلبک، اما در طلب خودت باید تأدب بکن. تأدب یعنی چی؟ یک بار در اینجا خدمت عزیزان تأدب رو بیان میکنم ان شاءالله کفایت بکنه. تأدب و ادب داشتن در عرفان اسلامی یعنی روش داشتن، برنامه داشتن. شما برای سیر و سلوک باید روش داشته باشی. این که میخواد چه جوری به خدا برسی، روش داره، راه داره، برنامه داره. بعد اون روش رو بری. حضرت حق داره میگه به ابن عربی که آقا بعد اون روش رو بری. اگه اون راه و نری نمیرسی، نتیجه نمیرسی. باید این کارو بکنی. راه و روش عرفای اسلامی برای سیر و سلوک راه و روش دارن. در طریقت‌های مختلف راه و روش‌ها رو بیان کردن. در کتاب‌های عرفای اسلامی هست. همین عزیزالدین نصفی در کتاب خودش این روش‌ها رو بیان کرده. این که من از ایشون بیان می‌کنم خیلی از مطالب رو گاهن به این جهته که ایشون شاگرد سعدالدین حموی هست. سعدالدین حموی شاگرد صدرالدین قونوی هست و صدرالدین قونوی شاگرد ابن عربی. یعنی با چند تا فاصله اینها شاگرد هم بودن، ارتباط داشتن. جناب عزیزالدین نصفی دقیقاً میدونه راه ابن عربی چیه، چون از استاد خودش اون رو اتخاذ کرد. ولکن تأدب فی طلبک، اما بعد در طلب خودت یک راه و روشی رو بری. برای این راه و روش عرفا راههای مختلفی رو بیان کردن. من به طور نمونه یکی از اون نمونه ها رو فقط در اینجا میخوام بهش یک اشاره بکنم که به بحث طلب ما هم برمیگرده. جناب عطار نیشابوری در کتاب منطق الطیر خودشون در اون اواخر بحث راه و روش خودشون رو بیان کرده که ابتدای این راه رو بیان میکنه از وادی طلب هست که من چند بیتی رو از این طلب آیات از این ابیات ایشون رو خدمت عزیزان قرائت میکنم، چند نکته رو بیان میکنم که این مطالبی که جناب ابن عربی اینجا گفتن رو بیشتر درک بکنیم که از دیدگاه یک عارف دیگری مانند عطار نیشابوری طلب یعنی چی. جناب عطار میفرماید چون فرود آیی به وادی طلب، همین که شما بیای تو وادی طلب یعنی طلب در تو شکل بگیره.
اون ابتدای سیر و سلوک شکل بگیره و شروع کنی بخوای تو طالب باشی، شروع کنی سیر و سلوک کردن، نه که فقط بگی میخوام، نه، یعنی شروع کنی. عرض کردم از کتاب‌های عزیزالدین نسبی که باید زحمت بکشی، باید مجاهدت بکنی، باید طلب بکنی، باید راه بیفتی، باید مجاهدت کنی، باید ریاضت بکنی. همین که این کارا رو شروع کردی شما تو وادی طلب. ایشون میفرماد پیش آید هر زمانی صد تعب. همین که میای شروع میکنی سیر و سلوک، سختی‌ها، دردها، رنج‌ها شروع میشه. انواع دردها، بلاها شروع میشه. صد بلا در هر نفس اینجا بود. در وادی طلب انواع بلاها سر توی سالک شکل میگیره. انواع بلاها، مصیبت‌ها، دردها، رنج‌ها رو تو باید بچشی. توتی گردون مگس اینجا بود. میگه توتی در این عالم داره میچرخه، اینها در اینجا مثل یه مگسه. فکر نکن اینجا خیلی هر کسی میتونه دووم بیاره. اینقدر طلب، اینقدر بلاها و تعب‌ها میاد که شخص رو در هم میکوبونه. جد و جهد اینجات باید سالها. در اینجا تو باید جد و جهد بکن، خیلی باید تلاش کن، خیلی باید جدیت داشته باشی، نه یک روز، نه دو روز، سالها باید این حالت رو داشته باشی. زان که اینجا قلب گردد کارها. اینجاست که قلب باید کارهای رو انجام بده. سیر و سلوکی که عرفان اسلامی انجام میده از وادی طلب میشه و بلاها درش هست و قلب در اینجا کارهای رو انجام میده. داخل پرانتز میخوام یه مطلبی رو عرض بکنم. سالها پیش، تقریبا 4 سال 5 سال پیش، در طی حالا تحقیقاتی که داشتم با یک عزیزی و وایس ها و درس های یک عزیزی رو به دست ما رسید و شروع کردیم گوش کردن. چند درسی رو از ایشون گوش کردیم و کتاب‌های این بنده خدا نوشته، کتاب‌هاشو گرفتیم رو کمی مطالعه کردیم. این عزیز، اسم ایشون رو نمیارم، تقریبا کسانی که اهل علم هستن و اهل مسائل عرفانی هستن اسم آقا رو میشناسن. ایشون در صحبتاش هست که میگه که اگه شما رفتی پیش استادی و اون استاد بهت کمک کرد و تو در سختی و درد و رنج افتادی و نتونست تو رو از درد و رنج بیاره بیرون و تو سالها در درد و رنج بودی، اون استاد نیست. استاد باید بتونه تو رو از درد و رنج بیاره بیرون. به اون عزیز باید بگم، یعنی گفتار ایشون این گونه بود که اصلا اگه سالک، میخوام بگم عرض کنم که نقل گفتار ایشون به این گونه بود که ایشون بیان میکرد اصلا سالک اگه بیاد پیش استادی و اون استاد شروع کنه کمک کردن و برنامه دادن به اون سالک به درد و رنج دیگه نمیفته، نه بلا میبینه نه درد و رنج. گفتاری آقا دقیقاً همین گفتار بود که اگه شما استادی پیشش میری نباید به درد و رنج بیفته، استاد باید بتونه با روشی که تو رو میبره تو دچار بلا نشی. من به اون عزیز باید بگم آقای من، بزرگ من، پس این گفتار عطار نشابوری چیه؟ نه این آقا تا اونجایی که من مطالعه کردم از عرفای قدیمی، عرفای اسلامی، چه ایران چه عرفای دیگر ممالک اسلامی، بیان کردن که سالک در طلب، در وادی خودش، در سیر و سلوک خودش به بلا میفته، به درد و رنج میفته. پس این گفتارها چیه؟ عطار نشابوری عارف نبود؟ به نظر بنده شما اشتباه کردی و راه رو اشتباه رفتی. هر سالکی چه با استاد چه بدون استاد در درد و رنج و بلا میفته و این رو تجربه میکنه به طور قطع. تفاوت داره فقط اون کسی که استاد داره با اون کسی که استاد نداره. اون کسی که استاد داره، استاد با روش‌هایی که این شخص رو سیر میده میرسونه که این شخص از وادی طلب میگذره و دیگه بلا نمیبینه و از بلا جدا میشه. که حالا خود همینم صحبت داره که حالا ان شاءالله در جاش برسم عرض میکنم که سالکین، عارفین بالله، اونایی که به نتیجه رسیدن خودشون بیان کردن، مانند همین ابن عربی ان شاءالله میارم و خدمت عزیزان اون مطلب رو اشاره میکنه که ایشون خود ابن عربی میگه که اصلا عارف خودش طالب مکاره، دنبال درد و رنج میره. عارف کسیه که در موضع رنج میشینه که همین موضع رنج توضیح داره که فقط من میخوام یه اشاره بهش بکنم که مطلب باز بشه که موضع رنج یعنی موضع رنج بدن جسمانی. یعنی سالک و عارف خودش میدونه باید کمی بدن تو در رنج باشه. این رنج رو خودشون میدونن چیه. مثلا اون عارف میدونه رنجی که بعد الان طلب بکنه اینه که مثلا گرسنگی بکشه، میدونه الان باید کم خوابی بکشه. خب این رنج داره، رنج رو به بدن میده، این نوع رنج درده که حالا اینا صحبت داره دقیقاً چیه، بعد دقیق بازش بکنم که خدمت عزیزان دچار شبهه نشن. جناب عطار نشابوری بیان میکنه در ادامه چون نماند هیچ معلومت به دست، دل بباید پاکت از هر چه هست. میگه در سیر و سلوک خودت اون روش‌هایی که میرسی به جایی که هیچ چیزی دیگه برات معلوم نیست، جاهل میشی به همه چی، که خود همین مرحله است برای سالک. از هر چی که یاد گرفته پاک میشه، هیچ چیز دیگه خاطرش نمیمونه. چون دل تو پاک گردد از صفات، چون دل تو از هر صفتی که داشتی، صفات‌های مختلفی دل تو گرفته، چون پاک شد، تاختن گیرد ز حضرت نور ذات. وقتی دلت کامل که پاک شد، نور ذات باری تعالی در دل تو شروع میکنه به تابیدن. چون شود آن نور بر دل آشکار، در دل تو یک طلب گردد هزار. همین که این نور در دل تو شکل بگیره، طلب تو یکی بوده تبدیل به هزار میشه، طلب دیگه خیلی زیاد میشه، دیگه خیلی شدید طلبدار میشه که برسی به توحید و برسی به حضرت حق. در ادامه جناب ابن عربی میفرماد وحذر عند شروع کفی مذهبه. همین که میخوای شروع بکنی در راه خودت باید حاضر باشی که خود همین یه سری نکات داره که ان شاءالله به جاش برسید در همین کتاب خدمت عزیزان توضیح عرض میکنم.